سلام، این ویدیو دیگه از دوره آموزش رویایی سئو محلی هستم و بریم سراغ این ویدیو. خب تو این جلسه میخوایم آموزش درج ریپورتاژ آگهی با بازده بالا رو صحبت بکنیم. خب تو این بخش ویدیو میخوایم راجع به این صحبت کنیم برای اینکه ریپورتاژهای رقبا رو پیدا بکنیم از چه ابزاری باید استفاده کنیم. بعد اینکه ریپورتاژها رو پیدا کردیم چجوری باید ریپورتاژهاشون رو بررسی کنیم، شیوه نگارششون رو، نحوه لینک سازیشون رو، اینکه از چه انکر تکستایی استفاده کردن، از چه متنایی برای لینک دادن به سایت خودشون استفاده کردن، خوب بوده، بد بوده، ضعفاش چیا بوده، ما چه نکاتی باید رعایت بکنیم، استراتژی های انتشار ریپورتاژشون چه شکلی بوده. این نکاتیه که برامون مهمه. ریپورتاژ آگهی که تو داری می‌نویسی شیوه نگارشش باید شبیه شیوه نگارش اون وبسایت وبسایتی باشه که ریپورتاژ آگهی داره توش منتشر میشه. پس اول برای ریپورتاژ بنویسی. اولین قدم توی انتشار ریپورتاژ آگهی پیدا کردن رسانه مورد نظره. پیدا کردن سایتی که باید توش ریپورتاژ آگهی تو منتشر بکنیم. چجوری باید پیدا کنیم؟ توی ویدیویی که لینکش این بالا براتون میاد کامل محتوا رو توضیح میدم. اما برای اینکه کلا بدونید چجوری باید پیداش بکنید، جزئیاتش تون کلا بدونید چجوری باید پیداش بکنید، باید فیلد کاری خودتون باشه، موضوعش مرتبط به سایت شما باشه، معتبر باشه. مثلا تو سایتتون تو اینترنت میتونید سرچ کنید خبرگزاری سلامت، به طور مثال خبرگزاری سلامت رو پیدا کنید و اگر سایتتون راجع به سلامت و بهداشت و دارو از چیزاست، باید تو اون سایت که راجع به سلامته به خودتون ارجاع بدین، لینک بدین، ریپورتاژ بدید. یا اینکه از سایت‌های واسطه استفاده کنید مثل تریبون، تصمینو و سایت‌های دیگه‌ای که کامل معرفیشون کردم. اینکه به چه معیاری برای انتخاب اون باید توجه کنید علاوه بر موضوع، مثلا اعتبار سایتش، اسپم اسکورش، رتبه الکساش، میزان بازدید ماهانش، چقدر فیکه، چقدر فیک نیست، خیلی ارزون نباشه، خیلی گرون نباشه، تعداد بکلینک‌های خروجیش خیلی زیاد نباشه، توزیع شما فعالیت کرده یا نه و از این دست موارد که بازم میگم توی اون ویدیو کامل قضیه رو توضیح دادم. توی قدم بعدی با اون وبسایت باید ارتباط برقرار کنین، حالا چه با واسطه چه مستقیم. شما باشون صحبت میکنید آقا من فلان موضوع میخوام تو سایت شما منتشر بکنم، قوانینتون چقدره، قیمتش چقدره، چه کاری نباید بکنم، چه کاری باید بکنم، با هم دیگه صحبت میکنید به نتیجه میرسید. توی قدم بعدی محتواتون رو باید بنویسید که توی ویدیو که لینکش این بالا براتون میاد کامل آموزش نوشتن ریپورتاژ آگهی موثر رو توضیح دادم. محتواتون رو طبق اون ویدیو نوشتید به اون سایت میدین، یا سایت میپذیره یا ردش میکنه. اگر رد کرد اون اصلاحات رو داخلش انجام میدین و اون محتوا رو برای انتشار به اون وبسایت میدین. و توی قدم بعدی هم خب اون ریپورتاژ آگهی منتشر میشه دیگه. میشه مرحله بعدش. شما باید اون محتوا رو زنده نگه دارید، بعداً به اون محتوا هم حتی اعتبار بدید، تو شبکه‌های اجتماعی بذارید، براش کامنت بذارین، بعداً هر از چنگایی باید بهش سر بزنید ببینید هنوز هست نیست، نمیدونم لینکاش خراب نباشه، فلان نباشه، به هم نریخته باشه مطالبش و موارد این چنینی. اگه با این موارد اوکی بودید بریم برای مرحله بعدی، یعنی اینکه چجوری باید اصلا این فرآیند رو شروع بکنیم. من پیشنهاد میکنم با بررسی رقباتون این کار انجام بدین، چون اونا نصف راهو رفتن. شما ببینید راهی که رفتن قبلش، ببین وقتی تو کوه حرکت میکنی میگن پاتو بذار جای پای نفر قبلا از روش رد شدن، حداقل مطمئنه. تو برو رو اون وایسا، جاپات ثابت بشه. حالا ببین این مسیرم خوب بود، این مسیرم خوبه، ولی جاپات ثابت بشه. رقیبا رو بررسی کن، خوبیاشون رو بردار، بدیاشون رو تا انجام نده، چند لول میافتی جلوتر نسبت به رقیب. اگر رقیب نداشتی بعدن حالا کسایی که مشابه کار کردن بعد پیدا کنی، ولی دیگه اگه رقیب نداری که دیگه محشره دیگه، حالیه خیلی کار. تو رقیب بقیه اون موقع، بعدن تو که مسیر رو بری جلو بقیه میان میگن آقا ما باید بشیم مثل فلانی، ولی اون موقع باید تو قوی ترین باشی که کسی به گرد پات نرسه. مثال دیجیکالا اون موقع که شروع کرد که رقیب نداشت، ولی الان کلی رقیب داره، اون رقیب بقیه است. پس کارش اونقدر قوی انجام داد که دیگه کسی نمیتونه اون هزینه رو بکنه، نمیتونه اون استراتژی رو به اون قدرت انجام بده. خب توی کیس استادی این ویدیو به فرض ما میخوایم ببینیم چه کسایی از رقبامون روی کلمه درآمد یوتیوب یا نقد کردن درآمد یوتیوب رپورتاژ رفتن. وقتی سرچ میکنید درآمد یوتیوب مثلا افراک میاد، جی ادز، سایت پورتال و باقی سایت ها، یا مثلا درآمد یوتیوب فرق نمیکنه، چون وقتی کلمه نقد کردن درآمد یوتیوب سرچ میکنی میبینید چقدر رقیبا زیادن. هر سه تا آیتم اول روی این کلمه تلاش کردن بیان بالا و سختی کردنش رو میبینید که 61. پس ما بریم بررسی کنیم اگر به عنوان یه سایت نقد کردن درآمد یوتیوب بخوایم رپورتاج بریم چه رقیب‌هایی داریم و رقیب‌هامون چه رپورتاجایی رفتن. برای این کار من وارد سایت رنک فایند میشم و از سایت رنک فایند میخوام دنبال رقیبام بگردم. ابزار عنکبوتش رو انتخاب میکنم، قسمت جستجو بر اساس کیورد
روی قسمت جستجوش میزنم و کلمه کلیدیشو انتخاب میکنم درآمد یوتیوب و از اینجا روی گزینه جستجو میزنم و این مثلا سایت اندروپی و یاراتیوب روی این کلمه نقد کردن درآمد یوتیوب رپورتاج رفتن. روی کلمه درآمد یوتیوب کسی رپورتاج نرفته. اینجا بهش گفتم رپورتاج هایی رو پیدا کن که شامل کلمه درآمد یوتیوب باشه. بریم حالا مثلا دو تاشو با هم بررسی کنیم از رپورتاجشون. یکی این و یکم این از این شرکت. خب من این رو به درآمد یوتیوب تغییر بدم، جستجو رو بزنم و اینجا 26 تا رو پیدا کرد. این کلمه آی با کلار یعنی استفاده کردم اکثرا. خب ادسنس پلاس من اینجا بازش میکنم، جی مکس ادز، ارزی شو، پیشرو پرداخت، افراک باز نکردم نه، یه دونه افراک باز میکنیم، موبیکس کیوب و یه دونه هم تیوبرز، مستر تیوب هم یه دونه اینجا رفته و همینه دیگه. خب شما میتونید از قسمت بر اساس آدرس هم این کار انجام بدید. مثلا اینجا جستجو اگر بزنید میتونید مثلا پیدا کنید ببینید این شرکت ها روی چه کلماتی رپورتاج رفتن. از قسمت رپورتاج گپ میتونید پیدا کنید ببینید تو چه سایتایی اون کلمه کلیدی رپورتاجی رفته نشده، یا مثلا از قسمت رسانه گپ میتونید ببینید رقیب هاتون روی چه سایتایی رپورتاج نرفتن. خیلی خوب، حالا بریم همین رسانه هایی که اینجا رپورتاج رفتن برای کلمه درآمد یوتیوب یا نقد کردن درآمد یوتیوب رو بررسیشون کنیم. اول از همه سایت زومجی، تصویری که مشخصه راجع به یک پلتفرم آنلاین ویدیوییه. توی قسمت بخش تبلیغات هستش. خب گوگل یه مقدار شک میکنه به تمام مطالبی که زیر این عنوان منتشر میشه، چون همشون لینک خارجی دارن تقریبا بدون استثنا. کلمه کلیدیش کسب درآمد از یوتیوب، درآمد از یوتیوب، درآمد یوتیوب با چک منتشر شده که خب اوکیه. زیر چکمون یه مقدمه داریم منطقیه. ببینیم حالا بحث درآمد رو، ببینیم کلمه درآمد رو 58 بار استفاده کرده. درآمد از یوتیوب، ببینیم این کلمه کلیدیش توی اون قسمت مقدمه اول اومده، کسب درآمد و دائم این تکرار شده. تا اینجا همه چی اوکی. ببینیم لینکش کجاست. نقد کردن درآمد یوتیوب، اینجا به اندروپی لینک داده، به صفحه اصلیش هم لینک داده. ببینیم تارگتش هم روی صفحه اصلی بوده، کلماتی که کار کرده. آره صفحه اصلیش، این پایینی رو نگاه کنید میتونید ببینید. اوکی، اگر می‌خواست بازده این کلمه کلیدی بیشتر بشه، بهتر بود که نقد کردن درآمد یوتیوب رو هم به نحوی توی این تگ H2 استفاده کنه. تا الان یه لینکش رو پس استفاده کرده بود، تبلیغ ویدیوهای یوتیوب در گوگل رو به یوتیوب ادز لینک داده، گفته تبلیغ. این الان منطقیه لینکش. دیگه لینک دیگه داده یا نه؟ اینجا لینک دیگه من نمیدونم ازش. نکته که هستش تو سایت زومجی منتشر شده، آشنایی با 9 روش عملی کسب درآمد. پس انتظار یک مقاله کامل میره. آیا مقالهش کامله؟ به نظر من کامله، چون اولا 58 بار کلمه تکرار شده و این نشون دهنده طولانی بودن مقاله است. اما وسط مقاله از عکس استفاده نشده. این نکته منفیش میتونه باشه. میتونست از عکس‌های مرتبط استفاده بکنه. شیوه نگارشش رو بر اساس شیوه نگارش زومجی نوشته. این خیلی مهمه، دمشون گرم. و اومده واقعا راجع به اون 9 تا صحبت کرده. کاری نداریم که خیلیاش ممکن تو ایران به درد نخوره و ممکنه این محتوا یه مقدار کپی یا الهام گرفته باشه، ولی این نکته‌ای که هستش لینک سازیاش اوکی بود و خوب بودش. بریم سراغ نفر بعدیمون یا شرکت بعدیمون. خب تا اینجا ویدیو چطور بود؟ اگر از ویدیو خوشتون اومد خیلی خوشحال می‌کنید لایکش کنید. معلومه اینجا کانال ایستیمه، تو این کانال هفته کلی تکنیک و ترفند خفن موبایل کامپیوتر و موارد تخصصی مثل آموزش زبان‌های برنامه‌نویسی، آموزش سئو و این موارد قرار می‌گیره. اگه به موضوع علاقه‌مندی از اینکه پایین سابسکرایب کن، زنگ دور قشنگ فعال کن. بریم سراغ ویدیو. تو سایت خبرفوری رپورتاج رفته، اصلا عکس مناسبی نداره. چطور به 100 سابسکرایبر اول برسیم؟ چه ربطی داره؟ تو قسمت اقتصادی ارتباطات اومده، باید ببینیم دسته‌بندی جزء دسته‌بندی تبلیغاتش حساب میشه یا نه. تعداد لینک های خروجی که داره 233 تاست. زومجی رو دقت نکردم که لینکاش چقدره. لینک های خروجی زومجی 19 تاست. یعنی این رپورتاج واقعا رپورتاج خوب بود، حقشه که رتبه بگیره. خب اینجا داشتیم بررسی می‌کردیم 233 تا لینک خارجی اصلا مناسب نیستش، عکس شاخص خوب نیست. نقد کردن درآمد یوتیوب به صفحه اصلیش لینک داده youtube.com. ببینیم رتبه گرفته یا نه. من اینجا پیداش نمی‌کنم. youtube.net ولی اینجا به .comش لینک داده. فکر کنم آدرسشون تغییر کرده و خب عملاً این رپورتاجشون بی‌مصرف شده دیگه. اوکی. این که توی 150 تا کلمه لینک وجود داره با کلمه کلیدی خیلی خوبه. اگر اندروپی توی محتوای قبلی تو اون 150 تا کلمه اول لینک میداد، تاثیرش رو بیشتر میگرفت. توی این قسمت پایین درخواست بررسی کانال، هیچ حرفی از یاراتیوب نیومده به غیر از این، یعنی هیچ لوگوی یاراتیوب وجود نداره. عکسش بد نیست ولی مناسب نیست، ربطی به اینجا نداره. می‌بینی راجع به نقد کردن درآمد یوتیوب توسط شرکت‌های MCN ولی مستقیما داره یاراتیوب معرفی می‌کنه.
چگونه از یوتیوب کسب درآمد کنیم. خب کسی که سرچ کرده نقد کردن درآمد یوتیوب میدونه چگونه کسب درآمد کنه. اومده مطلب پیشنهادی چگونه به 100 سابسکرایبر اول یوتیوب برسیم. اوکی، ولی ربطی به این نداره. ببین این که اومدی مطلب پیشنهادی شبیه این سایت دادی به بقیه نشون دادی خوبه ها، ولی وقتی قراره تاثیرش رو ببریم بالاتر مهمه که چجوری داریم لینک میدیم. اولا که هیچ کدوم از اینا تگ اچ نیستن، این بولد شده است. ببین تگ H2 نیست و تأثیری نداره، یعنی تأثیر خیلی کمه. می‌بینی بولد، این باید تگ H2 می بود، تگ هدینگ باید باشه. می‌بینی این که تگ H1 هستش، این باید تگ H2 می بود، در صورتی که نیست. ببین قرار نیست سایتی که تو بهش داری رپورتاج میدی همونو دقیقاً منتشر کنه ها، ممکنه بزنه زیرش، ولی شما باید پیگیری کنید. نمونهشو می‌خواید؟ ببین ما یه رپورتاج رفتیم به نام آیا سرطان پروستات خطرناک است. آدمای دیگه هم رپورتاج رفتن. ما این رپورتاجی که برام منتشر کرد، عکسی که اینجا استفاده کرده، عکسی که ما گفتیم نبودش. یه عکس رندوم پیدا کرده و گذاشته بود. خب این خطاه. ما پول داده بودیم، هزینه کرده بودیم و باید چیزی که ما گفتیم رو اجرا کنه. ما طبق هر رسانه‌ای قوانین داره. ما تمام قوانینش رو رعایت کرده بودیم، ولی اون سایت حرف ما رو انجام نداده بود. عکسی که دلش می‌خواست رو گذاشته بود و اینجا تگ H2 رعایت نکرده بود. تگ H2 رعایت نکرده بود. مثل چی؟ مثل این درست کرد، بولد کرده بود اینا رو فقط. خب به درد ما نمیخوره. ببین الان رپورتاج این جایی که تبلیغ رفته کجاست؟ ایران نوبت. رپورتاجش هدر رفته. چرا؟ چون اینها تگ نیستن، اینا تگ هدینگ نیستن، ولی ما پافشاری کردیم بهشون، گفتیم آقا رپورتاجی که رفتیم ایناشون تگ هدینگ نیست، هزینه ما رو باید برگردونید چون چیزی که ما گفتیم نیستش. تقریبا توی 24 ساعت اینو درستش کردن. می‌بینید درمان سرطان پروستات زیرش باید باشه. خطر مرگ، احتمال داره. می‌بینید اینا باید زیر همدیگه باشن. نکاتی که باید رعایت بکنید تو ویدیو قبلی گفتم، ولی الان داریم صرفا بررسیشون کنیم. پس اینکه یاراتیوب اومده اینجا رپورتاج رفته و اینها هدینگ نیستن، ممکن تقصیر سئو کار یاراتیوب نبوده باشه تو مرحله اول. اما اینکه پیگیری نکرده، چرا خبر فوری عزیز، چرا حرف من گوش نکردین، دیگه مشکل پیگیری نکردن اون طرفه. اگر پیگیری کرده و خبر فوری انجام ندی، خب دیگه باید دور خبر فوری رو خط کشید. یه زمان هستش مثل ایسنا اجازه نمیده اصلا شما تگ هدینگ استفاده کنید، این بحثش جداست. ولی وقتی دارید رپورتاج تهیه میکنید و نوشته میتونید تگ هدینگ رعایت بکنید و اضافه کنید، باید اون سایت به حرف شما احترام بذاره. الان اینجا دو تا بولد پشت سر همه، در صورتی که تگ H2 باید باشین، تگ H3 دیگه. الان اینجا لینک دیگه داده نشده، کسب درآمد از یوتیوب، و اینجا لینک داده شده. رپورتاج خوبی نیستش در کل، نه اینکه لینکاشو بد رفته، این لینکش اوکی بودش، منتها عکس شاخص خوب نبود، تعداد لینک‌های خروجی این رسانه خوب نیست، زیاده، پس رسانه خوبی انتخاب نشده، هدینگ‌ها رعایت نشدن. یه جورایی صرفاً 2 تا لینک هدر رفته اینجا داریم و کلاً رپورتاج از 100% توانش استفاده نکرده. حواستون باشه که هزینه هاتون اینجوری هدر نره. سایت بعدی سایت با مردم، عکسش بد نیست، مرتبط با یوتیوب. چگونه در ایران درآمد یوتیوب رو دریافت کنیم با ادسنس پلاس، اسم برندش آورده، اوکیه. گوگل ادسنس چیست؟ تو همون قسمت اول رپورتاج رفته. اینجا کلمه ادسنس رو داریم، پس این گوگل ادسنس، این درست چیزشه ها، این درست برندشه، ولی به هر حال ادسنس دیگه، کلمه ادسنس هم هست. اینجا اومده اوکی تگ H3. چرا H3 برادر من؟ اینجا باید H2 باشه. بعد اینجا اومده H2 رو لینک کرده. خب واسه قبل از که برسیم به کار در به داغون که کرده، بیایم اینجا رو بررسی کنیم. کسب درآمد از یوتیوب، افراد ساکن فلان. خب نقد کردن درآمد یوتیوب، دریافت درآمدی تریلی متن نوشته. خب خوب نیست، تو باید با یک کلمه که لینک بدی. ببین سمت چپ چی آخه اینجا این همه لینک؟ چند تا لینک خروج داریم با مردم؟ 140 تا لینک خروجی؟ عجب خوبه. خب اینجا تو تگ H2 لینک داده شده. ببین تاثیر لینکی که از تگ H2 گرفته میشه قطعا بیشتره. خب ولی چرا با یه تریلی؟ دوباره کسب درآمد از سایت گوگل ادسنس، مانیتایز سایت، کلمه ادسنس به صورت نو فالو لینک داده شده به ادسنس پلاس. مانیتایز یوتیوب در ایران، به یوتیوب مانیتایز، صفحه مانیتایز یوتیوبشون لینک داده شده. نو فالو، اینه که درش قرمزه نو فالو. من از این افزون استفاده میکنم برای اینکه نو فالو ها رو ببینم. میشد بهتر نوشت، عکس نداره. ببین احتمالاً اینجاها جای عکس بوده که کپی کرده، عکسشون کپی نشده. خب حواست باید باشه که عکس‌ها بیاد، باید H2 باشه. و من اگر بودم H2 رو لینک نمی کردم، چون که یه جوریه، جذاب نیست، طبیعی نیست، چون هیچ کسی نمیذاره H2 رو لینک بکنه. زیرش من لینک میکردم. انتخاب رسانه‌ام چون خروجی زیاد داره من نمیپذیرم. بعدی جی مکس ادز تبلیغ رفته روی
ایسنا تبلیغ رفته. تبلیغات در گوگل، پس کلمه نقد کردن درآمد یوتیوب اینجا وجود نداره. تبلیغ در گوگل اوکی، این منطقیه. پس کلمه کلی اصلی تارگتش تبلیغ در گوگل، تبلیغ در گوگل، پس منطقیه. پس به عنوان درآمد یوتیوب من الان اینجا صحبت نمی‌کنم راجع به تبلیغات گوگل. اوکی درآمد یوتیوب هم لینک داده ها، ولی این رپورتاژش برای تبلیغ در گوگل. کلمه تبلیغ در گوگل رو اینجا هم استفاده کرده، میتونست لینک بده اگه دوست داشت، ولی خب اینجا تبلیغات در گوگل رو توی H2 دومیش لینک داده. اوکی طبیعیش کرده یکم. از عکس خوبی استفاده کرده. تا اینجا همه چی استاندارده. نقد کردن درآمد یوتیوب دقیقاً همون رو زیر این لینک داده. خیلی منطقیه، واقعا کار قشنگی تا الان انجام دادن و H2 رعایت شده. چرا جیم اکس انتهاش نمیدونه کال تو اکشنه، عملاً گفته که میتونید به ما اعتماد کنید، میتونید مثلا ما متعهدیم و این چیزا. تگ استفاده کرده دانشگر، منطقیه. این رپورتاژ خوبیه. تعداد لینک‌های خروجیش هم بررسی کنیم. ببینید 125 تا لینک‌های خروجی زیاده، ولی خب ایسنا دیگه. انقدر این استاندارده، انقدر این رپورتاژش استاندارده که من دیگه تعداد لینک‌های خروجیش برام مهم نیستش. عکسش هم که استفاده کرده قشنگه، اسم برندش هستش و نقد کردن قشنگ مشخصه. بالا بردن مثلا تبلیغ کردن، خدمات مدیریت تبلیغات خوبه دانشگاه. سایت بعدیمون تو همیار وردپرس رفته. شرکت‌های واسطه برای یوتیوب. عنوان خوبی نیستش چون که اینجا الان راجع به ارزشو داره صحبت میکنه و قاعدتاً نقد کردن درآمد یوتیوب، کسب درآمد دلاری از یوتیوب. اینجا میتونسته خب شرکت واسطه برای نقد کردن درآمد یوتیوب استفاده کنه که این کلمه هم اینجا اومده باشه. ارزشو رو استفاده کرده. اینجا عکس بدی نیستش از این جهت که اسم آورده تو، ولی خب چه ربطی به یوتیوب داره؟ نقشه است، صرفا دفتر ثابتش آورده. می‌بینید قشنگ تبلیغاتیه. من قشنگ تبلیغات روشنش رو نمیپسندم، واضحه تبلیغاتیه. خدمات ارزشمند ارزششون تبلیغاتی همچنان. اینجا می‌بینید که پشتیبانیشو داره میگه. اوکی تبلیغات، قشنگ تبلیغات. ببینید چرا میگم تبلیغاته؟ به خاطر اینکه شما وقتی حرف از رپورتاژ میزنید باید این رو بدونید که تو خارج انقدر رپورتاژ مطرح نیست. اونجا بلاگینگ یا گست بلاگینگ مطرحه. پست مهمان، طرف از یه سایت دعوت میکنه که بیا تو سایتش محتوا منتشر کنه و همین برعکسش اتفاق میفته و پولی به آنچنان رد و بدل نمیشه. نه اینکه نمیشه ها به این صورت نیست، ولی جزو سو وایت هت نیستش دیگه، سو کلاه سفید نیست. بخاطر همین کاری که باید بکنی اینه که نفهمه گوگل تبلیغاتیه، کاربر نفهمه این تبلیغاتیه، ولی تو خیلی واضح داری میگی آقا ارزشو، تو داری میگی اولین ویژگی مثبت. اینجا کلمه نقد کردن این لینک داده یا نه، نحوه دریافت درآمد اینجا لینک داده شده، درآمد یوتیوب دیگه چه چیزایی لینک داده شده، درآمدزایی از یوتیوب. نکته دیگه که هست سایت همیار وردپرس لینکاش مشخص نیست. این که یک سایت لینک دادنش مشخص نباشه توسط گوگل، اگر تشخیص داده بشه این یه پوان منفی حساب میشه. باید لینک های خروجی از سایت واضح باشن. حالا این زیرش خط کشیده ولی دیدی من توشش سخت دیدمش، رنگش باید متفاوت باشه و هنوز می‌بینید من لینک سومش رو پیدا نکردم، نمیدونم مثلا لینک سوم داره یا نه. اوکی حالا خلاصه تعداد لینک‌های خروجیشو بررسی کنیم. 49 تا تعداد لینک‌هاش. اوکی من اگر بودم این رو غیر تبلیغاتی تر می‌نوشتم، یعنی بیشتر ایرادی که میتونم ازش بگیرم. چگونه اکانت گوگل پلی را شارژ بکنیم؟ اوکی شارژ اکانت گوگل پلی میتونه یک تارگت برای این صفحه باشه. گوگل پلی استور چیست؟ ببینیم شارژ اکانت. اوکی این پس تارگتش استفاده شده. گوگل پلی بد نیست. خبرگزاری اینا ببین چه سایتیه، گیفت کارت، من لینکشو ببینم. نقد کردن درآمد یوتیوب به پیشرو پرداختین پایین میتونید ببینید دیگه. پیشرو پرداخت بهترین سایت شارژ گوگل پلی. چرا انتها اومده لینکشو داریم؟ تارگت اصلیت بوده. خب ببین خیلی ایرادات داره. یکیش این که اینا H3 H2 نیستن. من کجا میفهمم H3 از افزونگی جت و اینجا تو قسمت تنظیماتش اگه برین این تولبار نمایش هدینگا دقیقاً همینه، اینا رو مشخص میکنه. خب نقد کردن درآمد یوتیوب چه ربطی به شارژ گوگل پلی داره؟ 10,000 تا مقاله بهتر میشد برای نقد کردن درآمد یوتیوب نوشت. بعد انتهاش تازه گفته میگم خودتون ایراداش متوجه میشین دیگه، اصلا نیاز نیست که تو بگم دیگه انقدر قوی شد. عکس مناسب نیست، واسهش عکس نداره و این داستان دیگه. دسته‌بندی و ایناش هم خودتون ببینید دیگه. این نامک دسته‌بندیش مثلا تو قسمت رپورتاژ آگهی منتشر شد. سایت ایلنا گفته کسب درآمد دلاری از یوتیوب با افراک. اوکی اسم معرفی برنده. اینجا اسم افراک اومده، گفته خیلی مثلا چیزه
تو 150 تا کلمه اول نقد کردن درآمد یوتیوب گفته اوکی چگونه کسب درآمد کنیم. کسب درآمد از یوتیوب، نقد کردن درآمد یوتیوب، میبینید خیلی جابجا نمیشه. نقد کردنشو به کسب لینک داده، کسبشو به سایت اصلیش لینک داده. ببینم کدوم به کدوم الان افراک رو کدوم رتبه داره، تارگتش بعد این کدوم بوده. اکسچنجینگ یوتیوب اصلا هیچ کدوم اینجا، پس ایراد داره. این کسب درآمد رو احتمالاً می‌خواسته لینک کنه، اشتباهی نقد کردن رو لینک کرده. چگونه کسب درآمد بکنیم فلان تا ببینیم دقیقاً این صفحه 404 یا چی. ریدایرکت کرده. خب استراتژیشون عوض شده به هر دلیلی و نقد کردن درآمد یوتیوبش الان اینجاست. خیلی خب پس کسب درآمد رو عملاً ریدایرکت کرده، اینجوری اعتبارش منتقل شده و از این اشتباهش جلوگیری شده. صفحه کسب درآمدشون که اولین صفحهش لینک داده، یعنی مثلا روی این صفحه اولش لینک داره یا نه؟ صفحه اولش نه، رو صفحه بلاگش لینک داره، روش‌های کسب درآمد از یوتیوب. خب تا اینجا هم حتی 2 تا لینک اول داره ولی هیچ کدومش اون صفحه نیست، رو صفحه اصلیش نیست. ولی بعد نیست از این بابت که چطور تا اینجا اوکیه. چگونه درآمد رو دریافت کنید؟ گوگل ادسنس. اینجا کاش اسم گوگل ادسنس رو می آورد و ایده ها فلان، عکساش که می‌بینید اسم برند دارن، اوکیه، خیلی خوبه. کلام آخر کال تو اکشن گذاشته و به نظرم بد نیست. رپورتاج من میپذیرم و رپورتاج خوبیه. رپورتاج بعدی سئو یوتیوب چیست؟ آموزش گام به گام. پس بعد یک مقاله کامل باشه، استاندارد بد باشه و ببینیم که طول محتوا بد نیست، طول محتوا خوبه. از عکس استفاده کرده، اومده راجع به سئو یوتیوب کلیک کنید رو لینک داده، بعد فقط سئو یوتیوب رو لینک میداد. عکس خوبی استفاده کرده به نظر روش مصنوعی میاد عکس، ولی بد نیست. عکس تکراریه، تو قسمت رپورتاج هست، مشخص رپورتاج فهرست آورده، این خیلی خوبه. راجع به سئو یوتیوب چیست صحبت کردیم، بعد تگ هدینگ میشد، اما آموزش سئو یوتیوب به موبیکس کیوب نقد کردن درآمد یوتیوب لینک داده. خب رفت ببینید میتونست قشنگ‌تر انجامش بده دیگه، خودتون استاد شدین دیگه، ارادهشو میبینید اینجا و دوباره برای خواندن ادامه آموزش اینجا کلیک. ببین از 100% پتانسیلش استفاده نکرده. لینک‌های خروجیش هم بخوای ببینی 65 تا سایت خوب بود، میتونست خیلی بهتر استفاده کنه ولی خب سایت زومیت و این یه سایت زومجی هم داشتیم ولی این احتمال رقیبشه، تیورز یا رقیب دیگه است. استفاده از یوتیوب برای یادگیری، گفته تبلیغاتیه، محبوبیت یوتیوب، نقد کردن رو جوری صحبت نکرده. اینجا نقد کردن در یوتیوب زیر بازی بورد لینک داده. عکس بد نیست، عکس خوبه، اسم برند داره و تگ رعایت شده، منتها لینک ها متناسب با تگ های هدینگ نیست. ببین نقد کردن در یوتیوب اینجا باید همچین چیزی می بود، مرتبط باید می بود. توی نوشتن رپورتاج یک رپورتاج استاندارد رو هم دیگه نوشتیم و میتونید رو ببینید. یه دونه لینک استفاده کرده تا که من میگم و از بخش تبلیغاته که خب این اصلا خوب نیستش. تگ های هدینگ میاد. لینک های خروجیش رو بخوایم با هم دیگه بررسی بکنیم 24 تاست. واقعا خیلی خوب میتونست از این استفاده بکنیم. شاید یکم هزینه بیشتر میکرد و توی رپورتاج نمیرفت، تاثیر این هم بیشتر میشد، ولی برای یادگیری داره یاد میگیره یا داره آموزش میده، این هم همینطور و بد نیست در کل رپورتاج. بعدی تو سایت خبر فوری، امیدوارم یاراتیوب نباشه چون که یه بار یاراتیوب اینجا رفته بود و 404 داده شده بود، مستر تیوب رفته اینجا. خب ببین اینجا تگا رعایت شد، دیدی یاراتیوب اومده بود تو این سایت تبلیغ رفته بود ولی تگاش رعایت نشده بود، مستر تیوب تبلیغ رفته بود، تگا رعایت شده. دمش گرم. چالش یوتیوبری که احتمالاً نمیدانید. خب نقد کردن درآمد یوتیوب اینجا استفاده شده، دمش گرم. کسب درآمد از یوتیوب، کلمه کلیدی که اسکرول کنید، نقد کردن درآمد یوتیوب، داشبورد مستر تیوب اینجا لینک داده. کاش اینجا راجع به داشبورد صحبت کرده بود که لینکش. آخه این داشبورد مستر تیوب چیزیه که رقیب نداره وقتی سرچ چون اسم برنده. خب بد نیست یکی دوتا رپورتاج رفتن ولی وقتی که دیگه بعد توه داشبورد مستر تیوب دیگه مال شرکت رقیب نیستش دیگه. این که بیای ازش لینک بگیری شاید اولویت نباشه، شاید نقد کردن درآمد رو اگر لینکشو بالا می آورد بهتر می‌بود. از عکس استفاده کرده، دمش گرم. نقد کردن درآمد یوتیوب، زیر مجموعه نقد کردن درآمد یوتیوب عالی، این لینک عالیه دقیقاً اوکیه. فقط کاش این بالاتر بود اینجاها مثلا، ولی خب اوکی. محدودیت‌های فنی، عکس عالی، مستر تیوب اسم برندش رو لینک داده، فوق‌العاده. همه چیش خوب بود، دمش هم گرم. و اجزا محدودیت فنی نبوده راهکار، نیاز به اتصال فلان، اوکی منطقی. بعد این هم دیگه وارد اجتماع میشه دیگه، اتصال به MC خوب بود. از تگام که این استفاده کردید دیگه، مستر تیوب فلان. کاش اینجا یوتیوب هم اضافه می‌کردیم مثلا درآمد، چون احتمال ببین اصلا یکی از کاربرد تگا تو رپورتاج این بود که وقتی
گوگل داره محتوای اون تگ رو بررسی میکنه، وقتی محتوای جدید اضافه شد بیاد و دوباره ما رو هم بررسی کنه دیگه. خب آخه کس دیگه با کلمه داشبورد مستر یوتیوب دیگه تگ اینجا نمیره. خب ولی با یوتیوب ممکنه اینجا تگ برن، با درآمد ممکن تگ برن. پس اینجا به جای اینکه این تگ‌ها رو استفاده بکنه که اصلا تگ‌های اشتباهی هستن، چرا اصلا با کلمه مستر یوتیوب یا نقد کردن درآمد یوتیوب یه بار باید به سایت مستر تیوب لینک داده بشه، یه بار لینک سازی داخلی بشه و خود این سایت، این پایین نگاه کنید لینکش فرق می‌کنه دیگه. ببین وقتی لینک دادن معنی داره، یعنی من دارم اون صفحه رو با این عبارت پروموت میکنم. حالا این سایت اومده یه بار صفحه تگش رو پروموت کرده، این خودش رو با این کلمه پروموت کرده، یه بار مستر تیوب و اینجا تاثیرش میره. یعنی کل کارهایی که اینجا کرد همش بی تاثیر شد. حالا اکثرش بی تاثیر شد. پس این تگ‌ها به شدت اشتباهه. این تگ باید کلمه درآمد می بود. تگایی که اصلا ربطی به تارگت شما نداره، کلی ان. اصلا تگ همینه، اصلا کاربرد تگ اشتباه جا افتاده بین همه. خیلی خوب که همونه دیگه. و الان ما تموم شدیم چیزایی که می‌خواستیم بررسی بکنیم. بریم قدم بعدی. خب بعد از بخش قبلی، تو این بخش می‌خوایم با استفاده از یه ابزار دیگه از رنک فایند ببینیم چجوری میتونیم گپ های کیوردها رو پیدا کنیم، رو چه کلماتی تولید محتوا کمتر انجام شده، کجا اگر محتوا بسازیم سریعتر رتبه میگیریم، کجاها نیاز هست ولی محتوا نیست، اینا رو پیدا کنیم و بیایم راجعشون ریپورتاج بریم، تولید محتوا انجام بدیم. حالا اینکه تولید محتوا انجام بشه بعداً راجعش یه ویدیو جداگانه میسازم و صحبت میکنیم. اما چجوری میتونیم برای اون محتوایی که ساختیم به عنوان ریپورتاج بیشترین ورودی رو بگیریم و کمک کنیم به روند رشد سایتمون یا روند سئوی سایتمون. و اینکه این کار انجام بدیم بریم تو کامپیوتر. خب تو این بخش می‌خوام ببینیم که چجوری باید بیایم و بررسی کنیم رو چه عبارتی باید رپورتاج بریم، یعنی عنوان رپورتاجی که می‌خوایم بدیم چی باید باشه. من از ابزار کیوردیا به رنک فایند استفاده می‌کنم. مثلا من می‌خواستم درآمد یوتیوب رو ببینم دیگه. از اینجا درآمد یوتیوب رو میذارم روی الگوریتم 4 و روی گزینه جستجو میزنم، صبر میکنم تا بر من کلمات رو پیدا بکنه. شما میتونید از ابزارهای دیگه هم استفاده کنید، میتونید از ذهن خودتون اصلا استفاده کنید، ولی طبق تجربه که من داشتم رنک فایند توی پیدا کردن اون عنوان برای کلمه کلیدی که میخواید رپورتاج برید باحالتر عمل میکنه، عنوان باحالتری رو بهتون پیشنهاد میده. همین که دیدید الان آیا سرطان پروستات خطرناکه هست، این عنوان رو دقیقاً رنک فایند من پیشنهاد داد. ببین تا این داره پیدا میکنه، من اینو بهتون بگم دیگه. کلمه کلیدیمون خطرناک بودن سرطان پروستات بود. ما اینجا اومدیم اینو استفادهش کردیم، تو عنوان اون مشخصه. کلمه سرطان پروستات رو لینک دادیم. ببین سرطان پروستات اینجا استفاده شده، اینجا هم سرطان پروستات استفاده شده و لینک داده شده به صفحه سرطان پروستاتمون. گفتیم سرطان پروستات چیست، اینجا هیچ لینکی داده نشده، گفتیم همشون خطرناک نیستن. عکسی که اینجا اومده داخلش متن داره، اسم برندمون اومده ایران پروستات کانسر و این کلمه همه سرطان‌های پروستات خطرناک نیستن رو وقتی توی گوگل سرچش می‌کنی اینجا سایتی که ما رفتیم رو پیدا می‌کنتش. وقتی این گفتم چند دقیقه پیش اشتباه رفته و اصلاحش کرد، اینجا هنوز گوگل دوباره ایندکسش نکرده. این خطای سایتی بود که رپورتاج روش رفتیم و اگر دوباره اینو ایندکس کنه عکسش آپدیت میشه، یعنی عکس قبلی که اومده بود استفاده کرده بود این بودش، در صورتی که این عکس اصلا ما بهش ندادیم. ما عکسی که بهش دادیم این بوده. اوکی. ولی خب قضیه اینه که داخل عکس هامون ما متن نوشتیم. اینجا اومدیم راجع به درمان سرطان پروستات صحبت کردیم. اینجا داشتم گفتم خطر مرگ در سرطان پروستات، احتمال مرگ ناشی از سرطان پروستات، می‌بینید دقیقاً زیر هم دیگه لینک داده شدن. درمان سرطان پروستات ما اومدیم تارگتمون رو زیر H2 با همون کلمه کلیدی لینک دادیم. دوباره اینجا تو عکسی که داریم اومدیم اون درمان ها رو نوشتیم و اینجا روشام دقیقاً چیزایی که اینجا نوشتیمشون. در انتها هم راستی سوالات متداول گذاشتیم FAQ. ما میتونیم حتی اینجا لینک بدیم، ولی چون سه تا لینکمون تموم شده بود و دیگه نیازی نداشتیم وارد فاز FAQ شدیم، چون کاربرمون از FAQ هم امکانش هست بخوام بیاد تو سایتمون. اینجا کال تو اکشن گذاشتیم، مرجع سرطان پروستات فلان و این داستانا. اوکی. خب این تموم شد. اینجا هم دیگه پیدا کرد دیگه. اوکی. خب ببین درآمد یوتیوب، من چی میخواستم؟ نقد کردن رو میخواستم. چگونه درآمد یوتیوب رو نقد کنیم؟ بررسی رقابت. ببین دقیقاً اینکه همین استفاده شده باشه، ایرانی کارت، افراک، ارزشو، دکتر یوتیوب، مستر یوتیوب، راکت، اینم فقط یه دونه ویدیو یوتیوب باش موجوده. میتونید رو روی کیوردهای پیشرفتن ببرید و اینجا جستجو رو بزنید. از کیوردهای پیشرفتش کردم که کیوردهای دیگه هم بهمون پیشنهاد بده. ولی تا الان چگونه درآمد یوتیوب رو نقد کنیم؟ یه دونه عنوان مناسبه، نقد
و درآمد یوتیوب دقیقاً داخلش وجود داره. چند تا عنوان دیگه اینجا پیدا کنه، یه دونه نهایی برای خودمون انتخاب کنه. مثلا اینجا هم داره کیوردها رو به اون پیشنهاد میده. درآمد از یوتیوب برای ایرانیان، یا مثلا قوانین یوتیوب برای درآمدزایی. این درآمد و یوتیوب داخلش اومده. اگه من اینجا بیام نقد کردن درآمد یوتیوب رو بگم، این تلاش میکنه کیوردهای بیشتری تو اون حوزه پیدا بکنه. یا مثلا کلمه دریافت رو اگر سرچ کنیم جای نقد، اونجا چند تا برام پیدا کرد. چگونه درآمد یوتیوب رو در ایران دریافت کنیم، در ایران دریافت کنیم، دریافت کنیم، یوتیوب دریافت کنیم. میبینید چقدر میشه پیدا کرد. چیزی که الان ما میخوایم مثلا انتخاب بکنیم، نحوه دریافت درآمد از یوتیوب. بعد میتونیم خط فاصله بذاریم، راههای نقد کردن درآمد یوتیوب. آره، و همین میتونیم عنوان مورد نظر خودمون رو برای رپورتاج نوشتن انتخاب کنیم. توی قدم بعدی، بعد از اینکه ما اومدیم انتخاب کردیم راجع به چی می‌خوایم اون رپورتاجمون رو بنویسیم، میایم تو قسمت ابزار عنکبوت و میایم وارد قسمت رپورتاج گپ یا رسانه گپ میشیم. تفاوت اینا چیه؟ ببین اینا رو توی ویدیویی که لینکش این بالا براتون میاد کامل قبلا توضیحشون دادم، ولی الان برای استفاده ازشون من اگر بخوام ببینم که تو چه سایتی راجع به درآمد یوتیوب رپورتاجی نرفته، از اینجا میتونم جستجو رو بزنم و اینجا مثلا بر اساس دامین اتوریتی، قیمت، نتایج گوگل و نکاتی که نیازش دارم بیام اعتبارش رو پیدا کنم. مثلا روی گویا آیتی با 4700 تا لینک خروجی، دامین اتوریتی 64، مقاله قرار نگرفته، رپورتاجی قرار نگرفته و میتونم ازش استفاده کنم. حالا برای اینکه این جستجو دقیق تر بشه، من میام نوع بک لینکش رو میذارم درون متنی، فالو و فالوش مهم نیست برام، و رپورتاجایی که حداقل یک لینک با این کلمه شروع شده و از اینجا جستجو رو میزنم. از اعتبارم کم نمیکنه، اینایی که فیلتری هستش از اعتبارم کم نمیکنه. خب من میخوام کمترین لینک خروجی رو داشته باشه و دامین اتوریتی بالایی داشته باشه. مثلا این اسپم اسکورش البته یکم بالاه، دامین اتوریتی 23 48 95 تا. مثلا این الان میتونه مناسب باشه، اسپم اسکور 5 و یا حالا فاکتورهایی که توی ویدیوی چگونه رسانه مورد نظر رو برای رپورتاج آگهی انتخاب کنیم توضیح میدم، میتونید طبق اون رسانه‌تون انتخاب کنید. اما مثلا فرض کنید که شما این رو به عنوان رسانه‌ای که میخواید رپورتاج داخلش منتشر بشه انتخاب کردید. میتونید از وبسایت‌های انتشار رپورتاج آگهی مثل تریبون یا تسمینو رپورتاجاتون رو منتشر بکنید، یا اینکه با خودشون ارتباط بگیرید و تعرفه رپورتاج و یا حالا بکلینکاشون رو مشاهده کنید. این نحوه استفاده از بخش رپورتاج گپ بودش. رسانه گپ چیکار میکنه؟ میایید شما وبسایت رقیبتون اینجا وارد میکنید و جستجو رو میزنید. میبینید که اون وبسایت ها رو چه سایت هایی هنوز رپورتاج های خودشون رو منتشر نکردن و شما اینجوری میتونید با استفاده از اون سایت ها اعتبار بیشتری رو دریافت بکنید. علتش چیه؟ ببینید شما اگر جای گوگل باشید یه سایت رو میبینید که اومده درآمد یوتیوب رو یه بار ربط داده به مثلا ارزیشو، یه بار ربط داده به افلاک، فرداش اومده گفته که نه مستر تیوب این خدمات رو ارائه میده. خب شما باشید به کدوم اعتبار بیشتری میکنید؟ میگید بالاخره این کدوم یکیش درسته؟ عملا گوگل به شما کمتر اعتماد میکنه دیگه. پس رسانه گپ به این درد میخوره که بیاید رسانه هایی که روشون رپورتاج انجام نشده راجع به حوزه شما رو پیدا بکنید و میتونه یه گزینه برای شما باشه که انتخابشون بکنید به عنوان وبسایتی برای انتشار رپورتاجتون. خب مرسی که تا اینجا ویدیو هم بودی. اگه ویدیو برات مفید بود حتما لایکش کن، لازم پایین کانال رو هم سابسکرایب کن. توی ویدیویی که لینکش این بالا براتون میاد بهتون آموزش نوشتن رپورتاج آگهی رو گفتم و توی ویدیو هم که لینکش این پایین براتون میاد بهتون یاد دادم که چه سایتی رو بهتره برای انتشار رپورتاج آگهی خودتون انتخاب کنید. ویدیو بعد میبینمتون. فعلا